سلام خدمت دوستان، امیدوارم هر جا که هستین قلبتون باز و ذهنتون آروم باشه. با یه ویدیو در خدمت شما عزیزان هستم تا یک نکته راجع به دلالی رو بهتون آموزش بدم. دلال جهت انجام فعالیت خودش باید پروانه مخصوصی رو از مرجع قانونی مد نظر خودش دریافت کنه. مثلا اگر یک دلال بخواد در زمینه املاک فعالیت کنه، باید از اداره ثبت اسناد و املاک پروانه مخصوص دریافت کنه. حالا اگر یک دلالی بدون اخذ مجوز قانونی به فعالیت دلالی بپردازه، اون معامله که صورت گرفته میخوایم وضعیت حقوقیش رو بررسی کنیم. ممکنه گفته بشه که اون معامله صحیح است یا باطل است، اما نظر درست اینه که این معامله صحیح است، منتها دلال مستحق دریافت اجرت قراردادی، یعنی اجرتی که بین طرفین توافق شده